شکسته باد که به پای خود آمدی. پاسخ این رنجهای سالیان من با کیست؟ من هر روز زندگیم به شما باج دادم. من سواران تو را سیر کردم. اکنون که دشمنان میرسند تو باید بگریزی و مرا که سالها دست بسته بگذاری. مرا که دیگر نه دانش جنگ دارم و نه تاب نبرد. آری من به او بد گفتم، من او را زدم. او را زدی؟ یک بار، دو بار، سه بار. واه که در چهار گوشه این سرزمین بلادیده کسی چنین یاوه‌ای نشنیده. دستتو نشکست، تو را زدی و زمین و آسمان بر جای خود استوار ماند. من او را زدم. تو او را زدی به بازی و خوشدلی، آنچنان که در نوروز شاه ساختگی را می نشانند و می زنند. ما هرگز باور نداشتیم که او پادشاه است. او راست دروغزنی را می مانست که با مردمان ریشخند می کنند. خاموش! آیا نمی دانید که روان مرده تا 3 روز بر سر مردار ایستاده است؟